به وفای تو، به وفای تو که خاک ره آن یار عزیز، بی غباری که پدید آید از اخیار بیار. احترام محترمین و محترمین ظاهری را محترم بدارید و در هر مرتبه حفظ مراتب نموده، اسباب تهییج حسد و عداوت نشوید و در سخن گفتن با هر کس باید مطلب را به الفاظی که طرف مأنوس است و به سلیقه او گفت که ناگوارش نباشد و از حق گریزون گردد، که انسان دشمن چیزی است که نداند و در پاسخ پرسش ها اونچه یقین بدانید در اثر گفتن مطمئن باشید بگویید، و الا مراجعه به داناتران دهید. در باب مسلک خود مجادله نکنید که دل را تیره و قرضها را آشکار گرداند. دعوت درویش باید به کردار نیکو و اخلاق پسندیده و معاشرت خوش باشد، نه به زبان. اگر چه جوینده را کمک رسوندن و فهموندن و رفع شبهه از شبهه‌دار نمودن لازم است، ولی برای غیر دردمند گفتن دارو مؤثر نیست و بر تعصب بیفزاید. انصاف در قول و تعصب و بی انصافی از هر کس و در هر جا باشد ناپسندم، که حضرت مولا علی علیه السلام فرموده در سخن نگر نه در گوینده، و کردار ناشایست مؤمنی بیشتر از هر چیز مردم را از حق دور می نماید. با این که نباید کردار اشخاص را بر نیکی و بدی مسلک دلیل گیرند، ولی انتظار عموم رفتار نیک است و از این که فساد بر زمانه و محیط غالب باشد نباید مأیوس شده خود را تسلیم نفس و کردار زشت نمود. لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم. یک نفر زن فرعون در میان فرعونیان ایمان خود را نگاه دار. شما خود را به اندازه‌ای که بتوانید حفظ کنید که امتیاز شما معلوم شود
و به بدی مردم کاری نداشته، اونها را به واسطه کردار بد بد نگویید، بلکه کار بد اونها را نخواهید و اگر به مهربانی توانستید از اون کار بازدارید و اگر به خود شما بد گفتن که لازمه نادانیست به سلامتی و نیکی جواب دهید، بلکه اگر بد کنند به شخص شما تا می توانید به خدا را گذارید، بلکه عفو نمایید که کارساز به فکر کار است. بسم الله الرحمن الرحیم. پند ساله در واقع مثل نسخه طبیبه، به این معنی که شما نزد مبرزترین طبیب، دانشمندترین طبیب دنیا مراجعه میکنید، نسخه طبی که به شما میده 4 خطه 5 خطه. مثلا ورزش بکنید، غذا کم بخورید، قبل از غذا این جور باشه، این 2-3 تا قرص هم یکی قبل از غذا یکی بعد از غذا، این نسخه است. این نسخه برای اون کسی که نسخه آمده گرفته به ورق تلاس بخور، ضامن شفا و سلامتی اوست. ولی یه دانشجوی طب از این نسخه، یه دانشجوی اولیه طب از این نسخه چیزی نمیفهمه. اما طبیبه ماهری که باشه، اگر مجدد مراجعه به یک طبیب دیگری بکنید و حالتون رو بگید، این نسخه رو نشون میده، میگه این چه طبیبی بوده، کجاست، من برم شاگردیش بکنم، از نسخه میفهمه. حالا اونهایی که اهل درن، اهل دنیا و آخرت هر دو هستن، میفهمن از پند ساله که نویسنده نسخه دارای چه مقام و ارزشی بوده. یه فصل بندی که در چیز هست، در پند ساله عملا هست، ولی به صورت کتاب ها که فصل بندی کنن نیامده، و اون اینه که در تمام زمینه های زندگی راه صحیح اظهار نظر کردند. عرفان یعنی شناخت، شناخت هر چیزی عرفان اونه، دستورالعمل و قانون یا به اصطلاح شریعت به منزله اون نسخه است، یه نسخه طبی. عرفان شرح اونه. عرفان میگه این چیه؟ عرفان مثل اون طبیبی است که از نسخه میفهمه چه کار باید کرد، یا به اصطلاح روح اون قانون است. این است که در عرفان در تمام زمینه های حیات، زمینه های زندگی که مورد نیاز ماست اظهار نظر کرده. نگیم که خب کاسب، تاجر مثلا، یا یک کارگر، یا اینا از عرفان چه میدونه؟ عرفان چیه؟ اصلا عرفان برای انسانی که طالب خدا باشه مثل نفس کشیدنه.
خودش نمیدونه ولی نفس میکشه مرتب. این دستوراتی که دادند که در همه موارد اون چه میکنید بیاد خدا باشید. در اینجا چند تا دو تا نکته رو چیز فرمودن، یکی احترام محترمین، یعنی وقتی در جامعه یه نفر خواه و ناخواه شما به یه موقعیتی دست داشت، عده‌ای به او علاقمند بودند، محض احترام عقیده بسیاری از مردم به او احترام بذارید. یعنی شما مجاز نیستید که بر حسب عقیده خودتون هر عقیده دیگری رو سرکوب کنید، هر احترام دیگری رو سرکوب کنید. این جز آداب معاشرته. ظاهراً شما میگید که این چه ربطی به عرفان داره؟ نه، این عرفان است. عرفان یعنی شناخت، شناخت خدا. شناخت خدا این است که به مخلوقش هم احترام بگذارید. چطور وقتی یه مجسمه سازی مثلا نقاشی مشهور است، مورد علاقه شماست، هر مجسمه هر چیزی که ساخته به او علاقمند میشید، بگن که مثلا این تابلو مال رافائل یا مال مثلا رامبراند، شما چون میدونید تاب کارهای او رو دیدید به این هم علاقمند میشید، نگه میدید. حالا اگر این مخلوق خداوند رو به اندازه مجسمه هم بگیرید، حق داره اون و شما موظفید او رو حیثیت شخصیتش رو محترم بدارید، نگه دارید. لازم نیست به او تسلیم بشید، ولی شخصیتش رو محترم بدارید. علی علیه السلام، ما از علی یاد میگیریم دیگه. علی علیه السلام هم خودش مکرر میفرمود و هم تاریخ گفته و هم ما معتقدیم که جانشین پیغمبره و به همین اعتبار خیلی احترام داشت. بعد از رحلت پیغمبر به خب داستان میدونیم، چرا علی به شیخین این احترام رو میگذاشت؟ چون عده‌ای از مسلمان‌هایی که شهادتین فقط گفته بودند یا علی رو میشناختن یا نمیشناختن، به اونها احترام میذاشتن. علی محض احترام به این احترام کنندگان به اونها احترام میذاشت و به همین دلیل برای اینکه احترام اینها هدر نره و اونها لیاقت این احترام رو پیدا کنن، هر جا خطایی میدید از اونها میفرمود. به همین اعتبار مسئله قانون پیش میاد در قانون. سقراط بر حسب قوانین خود اون زمان محاکمه کردند، محکوم به اعدام شد بر حسب اون قوانین، بردنش زندان. خب همه متأثر شدند، حتی خود زندانبان تابلویی که از سقراط، خود زندانبان جام شوکران
سم رو که بهش میده که باید بخوره داره رویشو برگردونده گریه میکنه. شاگردان سقراط راضی کردن چیز رو، زندانبان رو که سقراط رو فراری بدن. سقراط حاضر نشد. چی گفت؟ که هر شخصی جانش دوست داره، این مسلمه. سقراط گفت من با همین قوانین که من محکوم کردن، با همین قوانین که علاقمندی و مورد احترام همین مردمه زندگی کردم، نان خوردم، آب خوردم، نفس کشیدم، از این قانون استفاده کردم، حالا که این قانون من به ضرر منه، من حق ندارم. حالا این بحث مفصل دیگری است، ولی منظور این عبارتش که به احترام نظر عده زیادی از هموطنانشون کار کرد. بعد فرمودن در چیز، در باب مسلک خودتون مجادله نکنید. مجادله در قدیم از علومی که می شمردن علوم مربوط به بیان، یکی مجادله بود، سفسطه بود. مجادله عبارت از این است که یه تصمیمی گرفتید و به هیچ وجه نظر خلاف اون رو نمیگیرید، ولو بخواید بگیرید و نظرتون رو تکمیل کنید. هدفتون عبارت از این است که با طرف مجادله رو، طرف مجادله رو محکوم کنید. این اسمش مجادله است. ولی میخواد که به طرف یه عقیده‌ای دارید، یه مسلکی دارید، اینا میخواد به طرفتون بفهمانید که این عقیده‌ای که من دارم عقیده خوبی است. استدلال میکنید، حرفی هم که او بزنه گوش میدید. این مجادله نیست. تفاوتش این است که در مجادله هدف سرکوب کردن طرفه، ولی در این استدلال هدف روشن کردن طرفه، هدایت کردن اوست. میفرمایم مجادله نکنید، برای اینکه طرفی که علم نداره به مسئله ای با اون دشمنه. یه مسئله هم هست، از مثل اینکه از فرمایشات علی علیه السلام باشه، هل انسانو عدوون لما جهل یا لما جهل. انسان دشمن چیزیست که نمیدونه. خب چندین معنی میشه برای این سپرد. درسه که نمیدونه دشمنه. وقتی خب مثال در تاریخ فرابون هست، حالا به مناسبت من این مثال میزنم، وقتی گالیله گفت که نخیر، قدیمی ها آخر میگفتن زمین مرکز خورشید میگرده دورش و همه ستارگان، سیارات و ستارگان. گالیله گفت نخیر، خورشید مرکز زمین و همه اینها دورش میگردن. چون با عقیده اونا مخالف بود، با اون چه که میفهمیدن، در سنن تحقیق بر نیامدن، پا نشدن بیان بگن خب تو که میگه اینجوریه، این دوربین تو ببینیم چجوری فهمیدی، بگو ببینم. محاکمه کردن که تو برخلاف حق چیز کردی. و گالیله رو محکوم کردن، گفتن باید توبه کنی یا اینکه اعدامتون کنی. گالیله توبه کرد. توبه کرد و خب آزادش کردن، آمد بیرون. دم در گفت که بلند گفت که همه فهمیدن.
گفت من از گفتن این حرف توبه کردم ولی زمین از گردش به دور خورشید توبه نمی کنه. بهش گفتن که چرا توبه کردی؟ سستی میخواد شدی؟ گفت من که جر و بحث میخواستم بکنم، من دنبال علمم، اگه نمی گفتم منو میکشتم، آمدم که دنباله کار تحقیقم بگیرم. این انسان دشمن چیزیست که اطلاع نداره. مثلا که اخیراً در این سنوات اخیر واتیکان دو نظر گرفته، یکی این که گالیله بیگناه بود، یعنی قبول کرده که زمین دور خورشید میگرده، یکی هم گفته که ژان دارک رو بی خود کشتن، اونم بعد دیگری بعد از قرنها. منظور انسان دشمن اون چیزیست که نمیدونه، نمیفهمه. به این دلیل فرمودن مجادله نکنید. به همون اندازه ای که بپرسن مثلا چرا شما این فکر کردید، میگید من دیدم باید به یاد خدا باشم، یاد خدا در درمیشی هستم، اینجا بیشتره، بهتره، آمدم اینجا. اگر او بیشتر آمد جلو، بیشتر به همون اندازه ای که راغبه. بعد در مرحله بعدی چون فرمودن مجادله نکنید، مجادله در قول دیگه، در گفتاره، فرمودن که در گفتار هم انصاف به خرج بدید. البته لغت انصاف خیلی موارد استعمال داره. یک موردش عبارت از این است که انصاف در مقابل عدالت. یعنی عدالت اقتضا میکنه که شما که لطمه بهتون زده، کسی صدمه زده، قصاص کنید به همون اندازه ای که صدمه خوردید، منتها نه خودتون، دستگاه قصاص کنید. این عدالته، یه جرال این برش نیست. انصاف بالاتر از اینه، یعنی میتوانید این کار رو بکنید، ولی انصاف بدید که این هم یه بدبختیست، یه غلطی کرده، من از آزار کردیم، من ولش میکنم. میتوانید مجازات کنید ولی ولش میکنید. این اسمش انصاف. این انصاف در مقابل عدالت. مرحله دیگر این است که انصاف رو، قولی انتقادی رو در انتقاد از خودتون قبول کنید. مثلا خیلی مثالات میتونید در چیزم بگید. یه کاری میکنید، از اینجا میخواید برید که به فرض کنید تهران، به یه راهی میرید، بعد یه جا دو راهی اشتباهی میکنید، میرید رو به تربت جام، میگن آقا چرا این کار کردی؟ چرا اینجا میای؟ باید بگه نخیر، این راه بهتره، من میدونم تربت جام نزدیکتره به تهران از این ور اومدم. یه خود فکر کنید، انصاف بدید، بگید که خطا کردم، بگید راست میگه، اشتباه کردم، خطا کردم. اون وقت دیگران به کمک شما میان. اگر انتقادی رو قبول کنید و اعتراف کنید، دیگران به کمک شما میان. بعد ولی اون شخص دشمنتون باشه، نگاه نکنید که این دشمن شماست، نگاه کنید چه حرفی میزنه. فرمایش علیه که انظر الى ما قال ولا تنظر الى من قال، نگاه کن ببین چی میگه، نگاه نکن ببین که کی داره میگه. حرف حق رو قبول کن ولو از دهن دشمنت.
البته این در بسیاری موارد، در همه موارد باید رعایت بشه. هر نهایه با توجه به این مطلب که گاهی برای فهم معنی مطلب باید بریم دنبال این که کی این حرف گفته، فقط به این منظور، نه این که چیز باشه. مثال داریم از صدر اسلام بگیم که همه کتب تاریخی چه مسلمین چه غیر مسلمین گفتند. وقتی علی علیه السلام جنگ میکرد با معاویه، نزدیک بود دیگه، مالک اشتر به دو قدمه معاویه رسیده بود که اگه جنگ تموم نشد میزد معاویه رو. قشون معاویه بر حسب چیز امراض قرآن رو بالای نیزه کردن و گفتن که ما همه تابع قرآنیم، بیاد قرآن بین ما حکمیت کنه. یه عده ای در قشون علی گفتن راست میگه، حرف راستیه، حرف راست میگه، ولو از معاویه باید بشنویم. علی علیه السلام هم نه از این جهت که این حرف رو معاویه گفته و غلطه، گفت ببینید چرا گفته. بررسی کنید ببینید این چرا گفته. برای این گفته که از کشته شدن فرار کنه. به این اندازه جایز است که انسان بررسی کنه که کی این حرف گفته و چرا گفته، ولی غیر از اون نگاه مطلب کنید. انشاءالله خداوند ما رو توفیق بده این مسائل درک کنیم و عمل کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. هیدوس مولای من، محبوب من دوست، پیش ما رسم شکستن نبود عهد و وفا را. الله الله تو فراموش مکن صحبت ما را. قیمت عشق نداند، قدم صدق ندارد، سوس عهدی که تحمل نکند بار جفا را. گر مخیر بکنندم به قیامت که چه خواهی، دوست ما را و همه نعمت فردوس شما را. بسم الله الرحمن الرحیم. از جهت ترویح ارواح مقدس انبیا و اولیا، مخصوصا حضرت خاتم الانبیا و ائمه هدا و فاطمه زهرا و جمیع مشایخ ائمه اثنی عشر سلام الله علیها، و از برای ظهور و خروج حضرت صاحب الامر و الاسر و الزمان خلیفه الرحمن امام الانس و جان اجل الله تعالی فرجه، و جهت زیاد قوت ظاهر و باطن جمیع راهنمایان دین، و از جهت ذکر دوام و فکر مدام جمیع اهل سلوک، و ازدیاد ذوق و شوق و اصلاح امور ظاهری و باطنی، و گشایش سوری و معنوی فقرای نعمت اللهی سلطان علی شاهی. الفاتحه. الرحمن الرحیم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم كافرين صلى على محمد وآله الطيبين الطاهرين الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآله ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم بالحق أنزلته وبالحق نزل اللهم أعظم رغبتي فيه واجعله نورا لبصري وشفاء لصدري وذهابا بالهم وحزني
اللهم زين به لساني وجمل به وجهي وقض به جسدي وارزقني حق تلاوته على طاعتك آناء الليل وأطراف النهار واحشرني مع النبي محمد وآله الأخيار الأبرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يأمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كالصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحت الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوزة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ما أراد الله بهذا مثلا يزل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يزل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضها على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما تكتمون وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانوا فيه
فقلنا اهبتوا بعضكم لبعض عدوا ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبتوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافرا به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. صدق الله العلي العظيم صدق رسول الله. آیات اول مجموعه هفت آیه است که سوره حمد گفته میشه، یا اصطلاح خود قرآن هم سبع المثانی. سبع یعنی هفت، مثانی یعنی دوبار، یعنی هفت آیه ای که دوبار بر پیغمبر نازل شد. خب سایر جاها، سایر آیات نازل میشد، پیغمبر میفرمود، هم حفظ میکردن. این سوره دو بار بر پیغمبر نازل شد که خب نشاندهنده اهمیت این سوره است و نشاندهنده توجه خاصی است که خداوند به این سوره داره. این توجه خاص از نماز ما هم فهمیده میشه، به این معنی که فرمودن لا صلاة الا به فاتحة الكتاب. یکی از اسماء این سوره فاتحة الكتابه. نماز نیست مگر با فاتحة الكتاب، یعنی اگر فراموش کنید، غلط بخونید، چیز میشه، نماز درست نیست. ممکنه هر سهوی در قرآن در نماز بکنید قابل جبرانه، به همه سهوها نه، بعضی بیشترش. شک بین دو و سه بکنید یا دعای دست مثلا نخونید، نه یه طریقی گفتن جبران. اما اگه فاتحة الكتاب رو به طور کامل نخونید نماز درست نیست. ما پنج تا نماز واجب داریم. در هر نماز واجب دو بار این سوره خونده میشه. در هر رکعت اول و رکعت دوم این سوره خونده، یعنی ده بار هر مسلمانی باید این سوره رو خونده بخونه. این نشوندنده اهمیتی است که خداوند به این سوره داره و بنابراین نشوندنده این اهمیتی است که تعلیمات این سوره برای همه مسلمین داره. این سوره اولین سوره است که فاتحة الكتاب اسمش گذاشتن. خود فاتحه این سوره فاتحة الكتاب به نام خداست، بسم الله الرحمن الرحیم. به قول نظامی گنجوی
بسم الله الرحمن الرحیم هست کلید در گنج حکیم که خب این یه معنای کلی داره عمومی داره که گنج حکمت خداوند در بسم الله یه معنایی که از قرآن شده است که قرآن با بسم الله شروع میشه یه خبر منسوب است که می فهمان همه قرآن در سوره حمد فاتحة الكتاب تمام حمد تمام این سوره مندرج در جمله اولش بسم الله الرحمن الرحیم و تمام معنای بسم الله الرحمن الرحیم در اون نقطه زیر با و علی فرمود منم اون نقطه زیر با البته ایرادی که بر این گرفتن و ایرادش از لحاظ تاریخی درسته برای اینکه در اون روزگاری که سوره حمد نازل شد کتابت عربی به این صورت نبود نقطه داشته باشه بسم اللهی نبود نقطه‌ای نبود که در زیر بسم الله باشه ولی علی هم اگر بنابراین ممکنه مستقیما علی نفرموده ولی اگر هم علی فرموده یا ائمه دیگه فرمودن معنایشه اون قسمت اول واقعا همین جوره تمام قرآن مندرج در این سوره است و تمام این سوره مندرج بر جمله بسم الله شروع قرآن رو که ما میخونیم با بسم الله اگر این به حالا در طرز کتابت حالا نقطه نداشته باشه نمیتونیم شروع کنیم مثل اینکه کسی پا نداره در مسابقه دو شرکت کنه نمیتونه علی خواسته است بفرماید که من که علی میفرماید نه فرزند ابو طالب است که بدونه اون علویت علی یعنی ولایت علی همه چیزه با شروع درش مندرجه ولایت علی در البته خب ظاهرن این چیزی نداره که به نام خداوند ما شروع میکنیم هر کاری را به نام خداوند شروع میکنیم حتی خود خداوند هم برای اینکه به ما یاد بده کتاب خودش رو با نام خودش شروع کرد این به ما یاد داده خب بحث مفسرین اینا خیلی زیاده که این به چیه که به نام خداوند خیلی عقاید مختلف برجت بحثای کلامیست مفسر میگن که بعضی ها میگن هدفه برای هدفه یعنی نام خدا هدف منه به نام خدا بعضی ها میگن تکیگاهه مثل اینکه به عصا تکیه میکنیم به نام خدا شروع میکنیم
البته این که خداوند فرموده است که یعنی گفتن که خداوند هزار و یک اسم داره، اسماء دیگر خداوند اسم ذات خداوند نیست، اسم یک صفت خداونده. وقتی میگیم علیم از نامهای خداونده، علیم یعنی دانا، دانا نام خداوند نیست، نام یکی از صفات خداونده. حکیم یه اسم خداونده، دلالت میکنه بر صفتی از خداوند. تمام این اسمایی که هست که در اول سوره حشر و آخر سوره حدید بسیاری از این اسما ذکر شده. هو الاول و الاخر و الظاهر و الباطن و هو بكل شيء عليم. و اوله و آخره و ظاهره و باطنه، اینا همش یه صفتی از خداونده. اما وقتی ما میگیم مثلا رحیم، به صفت رحم خداوند توجه داریم، این گوشه دامنشو میگیریم. ولی وقتی میگیم یا جبار، اون گوشه دامنشو میگیریم. رحیم که میگیم صفت جبار به ذهنمون نمیاد دیگه، جبار که میگیم صفت رحیم ذهنمون. اینه که اینها اسم صفت هن. اما فقط تنها کلمه ای که بر تمام وجود ذات خداوند دلالت میکنه کلمه الله. الله وقتی میگیم یعنی تمام صفاتی که موجب هزار و یک اسم است برای خداوند، این معنی الله. ما کاری که عرفان میکنه، توجه میکنه که اینه، من با یکی از استادانی که مربوط استاد روانشناسی و روانکاوی اینا بود، انتقادی ازش کردم. ما توجه به این امر که الله از لغات لغتی، از لحاظ لغتی و الا چیزیش، لغت الله دلالت میکنه بر ذات خداوند. ما با خوندن قرآن، دوره کردن قرآن و توجه به این که ما موظفیم هر روز یک قدری قرآن بخونیم، تمام قرآن میخونیم، تمام این صفات خداوند رو درک میکنیم. در ذهن ما، در درون ذهن ما، لغت الله شامل تمام صفات خداوند است. ولی در ذهن ما البته رحیم همه صفات نداره، کریم همه صفات نداره. وقتی شفقت از خدا میخواییم رحیم میگیم، وقتی میخواییم دشمنان اسلام رو نابود کنیم میگیم جبار، اون صفتش رو میخواییم. ولی الله همه این صفته. ما در ذهن خودمون لغت الله رو جامع همه این صفات میدونیم و در ذهن متداعی میکنیم و بعداً به این لغت متوسل میشه. این خصوصیت است که بعضی ها گفتن که اسم الله اسم اعظمه. بله اسم اعظمه، ولی نه به اون معنایی که اون میگن که با این اسم اعظم پرواز میکنه میره به آسمون. با مسمای اعظم پرواز میکنه. اسمی رو که بگوید
با مسمى، ولی ما هر بار که میگیم الله در ذهنمون تمام اون صفات خداوند منعکس بشه اگر از صمیم قلب بگیم. خود اسم اصلا بنا به اصطلاحات لغت شناسان اسم چیزیست که دلالت بر مسما بکنه. مسما یعنی اون چیزی که برای او اسم آفریم. اسم که ما میگیم ظاهراً این موج هواست. حالا ما میگیم الله، بگیم خدا، لغت‌های فرنگی رو بگیم، هرچی بگیم موجیه این اسم. ولی از لحاظ این که دلالت بر مسما میکنه مورد توجه. ما وقتی در ذهنمون در زبانمون میگیم خدا، ای خدا، یا میگیم یا الله، میفهمیم چی میگیم. ولی همین موجو ضبط در ضبط صوت ضبط کنید، ای خدا یا الله، ببرید در کنگو یا در برزیل، یه رعیت برزیلی اینا گوش بده نمیفهمه، میگه این چیه؟ شرد. پس اسم در واقع ما وضع کردیم، برای اینکه ما نیاز داریم که نام خدا رو بخونیم. هرچه دلالتش بر مسما بیشتر باشه اون اسم اعظم از اون اسم دیگر. و به این حساب البته کلمه الله اسم اعظم، یعنی اسمیست که بالاتر از همه اسماء دیگه بر وجود خداوند دلالت میکنه. ولی اون معنای که عرفن میگن اسم اعظمه، با اسم اعظم پرواز میکنن، اون در این موج هوا نیست. ما الله میگیم در ذهنمون همه چیز زنده میشه، ولی یکی که لغت الله نمیدونه هرچو بگی براش فایده نداره. اون اسم اعظم فرمایش امامی هست، یکی از امه، که در تفسیر این آیه قرآن که وله الاسماء الحسنى، برای خداوند اسماء زیادی است، فرمودن نحن اسماء الحسنى، ما اسماء حسنى هستیم. یعنی ما بر شفقت خداوند، بر رحم خداوند، بر صفات خداوند در ذهن شما دلالت میکنیم. این میشه اسم. هر یک از ائمه مظهر یکی از اسماء تقریبا یا چندین اسم الهی بودند. علی علیه السلام مظهر همه اسماء الهی بود. هم علیم بود، مظهر علم بود، مظهر نیرومندی بود، مظهر تقوا بود، مظهر عدالت بود، مظهر شفقت، مظهر عبادت، همه اینها. پیغمبران هم همینجور. ایوب مظهر صبر خداوند بود. نوح علیه السلام خب میشه گفت مظهر غضب خداوند بود که نفرین کرد و امثال اینا. در این سوره میفهمد هر چه حمد هست مال خداونده. فرق حمد و مده،
مده که ما میگیم مده، مده سرار فلان اینا، مده یعنی کسی کار خوبی میکنه، کار ارادی میکنه، این رو مده میکنیم، میگیم به به چه کار خوبی. ولی برای یه وضعیت یا کاری که غیر ارادیه چیز خوب باشه اینه میگن حمد. خداوند رو کسی دیگه نیافریده که ما مدح کنیم، خداوند رو حمد میکنیم. و چون همه چی از خداونده، هر حمدی بکنیم حمد خداونده. یعنی ما از ائمه، از پیغمبران که تجلیل میکنیم، حمد میکنیم اونها رو، در واقع خداوند رو حمد کردیم. قرآن این خب مختصرشون که و الا آیات قرآن، هر آیش کتاب ها باید نوشته بشه، یا هر آیش دریاییست. ما از این دریا چی میتونیم بهره برداریم؟ یه لیوان میزنیم دریای شهد و شکر، نه این دریاهای شور آب شور، دریاهای عظمت. یه لیوان میخوریم. ما از آیات قرآن هم به اندازه یه لیوان استفاده میکنیم. آیات اولیه سوره بقره که اونم بعداً چیز خواهیم گفت که به چه مناسبت اسم سوره بقره است. آیات اول سوره بقره راجع به منافقینه. از منافقین اسلام خیلی ضرر دید. منافقین اونهایی بودن که ظاهرا البته در مدینه این امکان براشون پیدا شد، چون در مدینه پیغمبر حکومت داشتن، رئیس مملکت بودن، رئیس حکومت بودن. خیلی ها برای اینکه استفاده ببرن یا از خطراتی دور بشن دارن مسلمان میشورن، ولی دلشون مسلمان نبود. غیر از مسلمان های مکه که اونها در اونجا اکثرا میگن منافق نبود، ولی بعضی ها میگن اونجا شاید اینه میخوان بگن که یه اشخاصی رو تخطئه کنن که بگن اسلام و اونام در مکه درست نبود. نه، در مکه آش و پلو نمیدادن، چوب و چماق بود که خیلی ها کشته شدن تحت شکنجه. پدر و مادر عمار یا سر و سمیه رو در شکنجه کشتند و خیلی هاره شکنجه میگفتند که بر محمد دوری کن از محمد که نمیکرد. بلال رو هر چه میزدن میگفت احد احد. در اونجا نبودن منافقین، ولی در مدینه منافقین بودن که خیلی اذیت کردن. ولی خب هوشیاری که خداوند به پیغمبر داده بود و هدایتش میکرد هیچ کاری نتوانستن بکنن. آیت اولیه راجع به اون چیده. بعد می‌فرماید راجع به فاسقین. کلمه فاسق و فسق و فسقه یعنی دور شدن از راه صحیح، انحراف. تو جاده ها میرید نمیشه جاده انحرافی. فسق یعنی جاده انحرافی، از جاده انحرافی رفتن.
البته با این تفاوت که جاده انحرافیک تو جاده ها میبینید از انحراف میده برای اینکه شما رو دو مرتبه به مقصد برسونه، ولی فسق جاده انحرافیست که میخواد دور بشه از چیز. میفهمد این فاسقین اونهایی هستند که عهد خداوند بعد از اون که بستند میشکنند و اون چیزی رو که خداوند گفته وصل کنید قطع میکنند. این حاله میفرماید فاسقین هستند. در مورد شیطان وحث اول فاسقینه، برای اینکه شیطان در صف ملائکه بود، نور اینجوری باید گفت که نور و آتش خب شبیه به هم، و هر آتشی نور داره، هر نوری چه بسا قدر حرارت داره. خداوند در بیرون کردن شیطان از صف فرشتگان نور و حرارت رو جدا کرده از هم. شیطان تا اون موقع در صف ملائکه بود، یعنی نوری آتش از آتشی بود که نور داشت، جنبه سوزندگی نداشت، آتش بود و عبادت میکرد، یعنی تصویر. بعد اول باری که خداوند محک زد بهش، داستانش هست که مفصل بعدن انشاءالله خواهیم گفت. خداوند وقتی به این صف ملائکه گفت سجده کنید به این، همه سجده کردند جز ابلیس، برای اینکه میفرماید که خود قرآن میفرماید که و کان من الجن ففسق عن امر ربه، شیطان از جن بود که از آتش آفریده شده بود، از امر خداوند دوری گزید، انحراف کرد. اینجا جزء صفات فاسقین همین میگه که عهد خداوند رو میشکند و اونچه که باید وصل کنه قطع میکنه. آیات بعدش راجع به بنی اسرائیل که انشاءالله بعداً. بهر آسایش این